میگن امروز تولدمه، ولی من هیچ وقت دلم نمیخواد خودم رو به عدد و رقم محدود کنم. به نظرم یه آدم تو طول عمرش بارها و بارها متولد میشه. مثلا هر بار که از ته دلش احساس خوشحالی میکنه، یا هر بار که بعد از یه زمین خوردن اساسی بلند میشه و ادامه میده. اولین باری که عشق رو لمس میکنه، یا اولین باری که احساس ناب دوست داشتن پاشو به زندگیش میذاره. هر بار که از یه مسیر اشتباه برمیگرده، یا هر زمانی که خاطرات تلخش رو دفن میکنه، انگار دوباره متولد شده. لحظه‌ای که با محبتش باعث شادی دلی میشه و جلوی شکسته شدن قلبی رو، ریخته شدن اشکی رو میگیره. یا هر وقت که کسی رو با تمام وجودش میبخشه. هر روزی که سعی میکنه خوب باشه و هر شبی که با احساس رضایت از خودش میخوابه. انگار یه تولد دوباره است. من هر بار تو زندگیم هر کدوم از این حسا رو تجربه کردم، به خودم گفتم تولدت مبارک رفیق.